So in the previous session, we looked at the very early years of Christianity. تو درس قبلی در مورد این که تو سالهای اولیه کلیساها چه اتفاقی افتاد ما با هم دیگه صحبت کردیم و گفتیم که چه اتفاقایی تو همون سالهای اولیه افتاد. And there's a picture of a time chart of what happened. و اینجا یه تصویری هست، در حقیقت یه جدول زمانی هست که به ما نشون میده چه اتفاقی افتاده تو دوران. So we started off with the resurrection and we reached the point where the Apostle Paul was about to go on journeys. اگر توی جدول زمان نگاه بکنیم می‌بینیم که با رستاخیز عیسی مسیح شروع میشه و بعدش هم پولس رسول که می‌بینیم پولس رسول داره کجا میره و چه کاری انجام میده. But up to this point the main person who was doing things was the Apostle Peter. ولی تا این زمان، یعنی تا زمانی که حالا پولس بیاد ظاهر بشه و این کارا رو انجام بده، کسی که داشت این کارا رو انجام میداد پتروس بود و پتروس داشت سخنرانی میکرد یا بشارت میداد. And we saw how they started off in Jerusalem and the churches had been spread over the eastern Mediterranean. میگه از اینا کارشون از اورشلیم شروع کردن و بعدش این کارشون پیشرفت داده شد، یعنی بشارتشون رو بردن به شرق مدیترانه. Although there may have been rather more churches than I have on the map, these are just the ones that are named in the book of Acts. میگه کلیساهای زیادی وجود دارن الان توی دوران، ولی یه دونه حالا علامت زده اونجا به خاطر یه دونه زده که فقط یه دونه تو کتاب اعمال رسولان هست، ولی الان بیشتر شده. But in the second part of Acts of the Apostles, the main person who is doing things is the Apostle Paul. ولی تو قسمت دوم کتاب نامه یا همون اعمال رسولان اولش پتروس داشت بشارت میداد، حالا دومی شخص پولس، یعنی بعد از پتروس پولس میاد. Right. Well, Paul was originally called Saul. میگه این پولس که الان ما داریم بهش میگیم قبلا به نام سولوس یا شاول خونده میشده. And he was born in the city of Tarsus. و تو شهر ترسوس یا هم تارسوس به دنیا آمده. So that's up here in what's now Turkey. اگه نگاه بکنید تو جدول یا همون نقشه میبینیم که ترسوس تو ترکیه هن. And he was educated in Tarsus and then went to Jerusalem to finish his education. میگه تو همون ترسوس که بوده پولس تحصیلاتی داشته انجام میداده، درس میخونده، ولی بعدش میره به اورشلیم تا دیگه تمومش بکنه، یعنی مدرکشی بگیره کلا. And he started to persecute Christianity. میگه پولس اولش مسیحی‌ها رو آزار و اذیت میداد، یعنی مسیحی‌ها رو اذیت میکرد، شکنجهشون میداد. So if we start off by reading in Acts chapter 9. حالا اگر بریم به اعمال رسولان باب 9، یکی محبت میکنه بخونتش اعمال رسولان بیارنش. So if we read verses 1 to 3. یکی محبت کنه اعمال رسولان باب 9 از آیه 1 تا 3 رو بخونتش، دستش در نکنه. کوروش اعمال رسولان باب 9 آیه 1 تا 3. خودم کتابم الان میارم، تو فقط هم یه دونه آیه بخون، بقیه‌اش خودم میخونم. باب 9 آیه 1 تا 3. و اما سولوس که همچنان به دمیدن تهدید و قتل بر شاگردان خداوند ادامه میداد، نزد کاهن اعظم رفت و از او نامه‌هایی خطاب به کنیسه‌های دمشق خواست تا چنانچه کسی را از اهل طریقت بیابد از زن و مرد در بند نهاده به اورشلیم بیاورد. 3 رو هم بخونم. طی سفر چون به دمشق نزدیک میشد، ناگاه نوری از آسمان بر گردش درخشید. So Paul starts off in Jerusalem and he travels to Damascus, and as he travels he suddenly sees a great light and there is Jesus. خب داریم میبینیم که پولس اولش تو اورشلیم بوده، بعداً یه نامه میگیره داره میره به سمت دمشق و وقتی تو راه دمشق بوده یه نوری میبینه که جلوش ظاهر میشه. And
we have his own account of what happened several times in the Acts of the Apostles. در مورد همین موضوع چند بار تو اعمال رسولان بحث شده و نوشته شده که چه اتفاقی افتاده اون زمان برای پولس تو راه دمشق. But the point is that he's now met Jesus. He knows that Jesus is alive even though he has been killed. ولی حالا نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که دیگه الان پولس عیسی مسیح رو ملاقات کرده بود. پولس خیال میکرد که عیسی مسیح کشته شده و دیگه تمام شده، ولی اینجا دیدش که عیسی مسیح زنده‌اند. یعنی پولس دید که عیسی مسیح زنده‌اند. And this is where Paul learns the gospel and starts to proclaim it. و اینجا اولین جایی بود که پولس رسول میفهمه انجیل چیه و بشارت انجیل بهش داده میشه و از اون زمان به بعد شروع میکنه دیگه خودش انجیل موعظه و بشارت میده. So he learns that Jesus is alive by actually meeting Jesus. میگه خود پولس عیسی مسیح وقتی که دید زندن بهش ایمان آورد. یعنی وقتی که دید این شخص زندن فهمیدی واقعا زنده بوده و بهش ایمان آورد. And in Damascus he is baptized and then he goes out into the desert. و بعدش میره به دمشق، یعنی پولس میره به دمشق، اونجا تعمید میگیره و بعدش هم راهی بیابون میشه باز دوباره. And there he learns more of the gospel. و همینجوری که داشته پولس میرفته یا داشته زندگیش ادامه میداده در مورد انجیل بیشتر میفهمیده، بیشتر متوجه میشده. So if you keep your finger in Acts chapter 9 and go to Galatians chapter 1. حالا تو همون اعمال رسولان بمونین، بریم به غلاطیان باب 1 and verses 15 to 17. از آیه 15 تا 17. غلاطیان باب 1 از آیه 15 تا 17. اما چون خوشنودی او که مرا از رحم مادرم وقف کار خود کرد و به واسطه فیض خود مرا فراخواند در این بود که پسر خود را در من آشکار سازد تا بدو در میان غیر یهودیان بشارت دهم، در آن زمان با جسم و خون مشورت نکردم. ممنون. Verse 17 please. 17 هم به خوندیم. اورشلیم نیز نزد آنان که پیش از من رسول بودند نرفتم، بلکه راهی عربستان شدم و سپس به دمشق بازگشتم. So he is learning the gospel from Jesus in Arabia. خب پس متوجه شدین خود پولس زمانی که تو عربستان بوده بشارت انجیل مستقیما از سمت عیسی مسیح میگیره، یعنی عیسی مسیح به پولس بشارت میده در اصل. The Romans considered that Arabia was all the area just to the east of Damascus, as far up as Palmyra, let alone bits we think of as Arabia. So not that far. اوکی. میگه اون زمان این رومیا زیاد رو عربستان تمرکز نداشتن و فکر میکردن که مثلا یه صحرایی هست و این چیزا، پس زیاد بهش اهمیت نمیدادن. So then Paul returns to Damascus, and they're expecting him and they're ready to persecute Paul. و بعدش دوباره پولس برمیگرده به دمشق و اینجا تو دمشق میافتن دنبالش، آزار اذیتش میدن و میخواستن که بکشنش. And well, if we go back to Acts chapter 9, we'll find that Paul has to escape from Damascus. حالا اگر بریم به اعمال رسولان باب 9 داره میبینیم که پولس میخواد از دمشق فرار کنه، یعنی در حال فرار است از دمشق. So Acts chapter 9 and verse 23 to 25. اعمال رسولان باب 9 آیه 23 تا 25. پس از گذشت روزهای بسیار یهودیان توطئه قتل او را چیدند، اما سولوس از قصدشان آگاه شد. آنها شب و روز بر دروازه‌های شهر مراقبت می‌کردند تا او را بکشند، ولی شاگردانش شبانه او را در زنبیلی نهاده از شکافی در دیواره شهر پایین فرستادند. ممنون. So he escapes from Damascus and he goes to Jerusalem, but still things aren't right for him even there.
داریم میبینیم که پولس از دمشق فرار میکنه و به اورشلیم میرتش. بعد زمانی که میره به اورشلیم همونجا هم داشتی در مورد کاری که باید تو دمشق انجام بده فکر میکرد، یعنی همش ذهنش ایور بوده. So if we read verses 26 to 30, we can see what happened. حالا یکی محبت کنه از آیه 26 تا 30 رو بخونه، خودم میخونمش اینجا. 26 تا 30 رو میخونم. چون سولوس به اورشلیم رسید خواست به شاگردان ملحق شود، اما همه از او میترسیدند، زیرا باور نمیکردند به راستی شاگرد شده باشد. اما برنابا او را برگرفت و نزد رسولان آورده، گفت که چگونه در راه دمشق سرور را دیده و سرور چه سان با وی سخن گفته و او را چگونه در دمشق دلیرانه به نام عیسی و در دمشق دلیرانه به نام عیسی مسیح موعظه کرده است. پس سولوس نزد ایشان ماند و آزادانه در اورشلیم آمد و رفت میکرد و با شهامت به نام سرور موعظه مینمود. او با یهودیان یونانی زبان گفتگو و مباحثه میکرد، ولی آنها در صدد کشتنش برآمدند. So he is still in trouble, and to save him from the people in Jerusalem, the disciples send him out to Tarsus in verse 30. خب حالا نگاه بکنیم میبینیم که اولش خوب بوده، ولی بعدش باز دوباره تو اورشلیم هم یه سری بحث‌ها پیش میاد و اینجا میخواستن بکشنش. به خاطر همین شاگردا به پولس میگن که پشو و برو به تارسوس که تو آیه 30 نوشته شده. چون برادران از این امر آگاه شدند، او را به قیصریه بردند و از آنجا روانی تارسوس کردند. So Paul is now in Tarsus where he was born. خب پولس الان اومده به تارسوس، یعنی همون جایی که به دنیا آمده. جایی که پولس به دنیا آمده تارسوس بود، اومده مکان همون زادگاهش اومده. And the book of Acts tells us very little about what Paul did then. میگه توی کتاب اعمال رسولان در مورد این که پولس چه کاری انجام داده تو تارسوس زیاد حرف نزده، فقط کمی گفته. And we have 10 years with Paul out in Tarsus and nothing about him in the Acts of the Apostles. میگه مثلا 10 سال هست که پولس تو تارسوس نبوده و چیزی تو اعمال رسولان در مورد نوشته نشده. But we know that he must have been doing quite a lot, because in 2 Corinthians there's a list of bad things that happened to Paul. میگه ولی ما مطمئن هستیم که کارهای زیادی انجام داده، چون که تو نامه دوم قرنتیان داره میبینیم که خیلی اتفاقا برای پولس افتاده. When you remove that from the bad things that are recorded in Acts, there's still a lot left. میگه مثلا say that again bro, I couldn't understand that. Take away from there the things that we know happened that are recorded in Acts. Okay, I couldn't understand again. So we've got a list of bad things that happened to Paul. Some of those are things that you read about in the book of Acts. Okay. میگه داریم میبینیم که تو قرنتیان یه سری حرفای زده شده در مورد پولس رسول که چه اتفاقی براش افتاده. همونا رو یه سریاشون تو اعمال رسولان هم ما میتونیم ببینیم. 2 تا جا در موردشون حرف زده. But there are still a lot more left that mean that a lot of other bad things happened to Paul. ولی فقط همین چند تا جایی که نوشته شده نیست، بلکه خیلی جاها بوده که پولس تو شکنجه و آزار و اذیت بوده ولی نوشته نشده. And most of those must have happened during this 10-year period when Paul is in Tarsus. میگه بیشتر اتفاقات زمانی افتاده که یعنی در دوره همین 10 سال افتاده. Anyway, by now there's a Gentile church starting in Antioch. به هر صورت حالا اگر بریم جلوتر میبینیم که غیر یهودیان برای خودشون یک کلیسا زدن که تو انطاکیه یک کلیسایی به وجود اومد. And they send Barnabas to go and look after it, and he fetches Paul. بعدش داریم میبینیم که برناباس میفرستن تا بره و این کلیسا رو ببینه و اینجا Barnabas meets Paul.
So if we go to Acts chapter 11 verse 25, it tells us about this. اگر بریم به اعمال رسولان باب 11 آیه 25 متوجه میشیم که چه اتفاقی افتاده. پس از آن برنابا به تارسوس رفت تا سولوس را بیاورد. If you read سولوس verse میشن 26 پولس. as well. و چون یافت وی را به انطاکیه آورد. ایشان در آنجا سالی تمام با کلیسا گرد آمدند و گروهی بسیار را تعلیم میدادند. در انطاکیه بود که شاگردان را نخستین بار مسیحی خواندند. So Paul goes to Antioch, and that's where the name Christian comes from. بله داریم میبینیم که پولس هم میره به انطاکیه و اینجا بود که برای اولین بار یاران عیسی مسیح بهشون گفتن مسیحی، یعنی مردم بهشون گفتن شما مسیح هستید. Well, next thing that happens is the famine that we talked about last time. خب famine you mean No food. اوکی. سری قبل داریم میبینیم که دیدیم که قحطی اومده بود. And the people in Antiochia send food or send money to buy food with Paul and Barnabas, and they go to Jerusalem and back again. و اینجا یه سریال میفرستن تا برای مردم که تو انطاکیه بودن خورد و خوراک ببرن، چون که قحطی اومده بود و زمانی که اینا رفتن خوراک ها ببرن باز دوباره برگشتن. And so Paul goes to Jerusalem and back, and there he is ready to start proclaiming the gospel overseas again. خب داریم میبینیم که پولس میره به اورشلیم و باز دوباره برمیگرده و اینجا بوده که باز دوباره شروع میکنه و شروع به بشارت انجیل میکنه، یعنی همون کناره های دریا مردم جمع بودن میرفته بشارت انجیل میداده. And there are 3 people that go out with him, or he goes out with 2 others to make 3 altogether. میگه there were 3 people with That's Paul. right. There's Paul, there's Barnabas, and there's Mark. خب اینجا داریم 3 نفره میبینیم که داشتن میرفتن. یکیشون پولس بوده، یکیشون برنابا بوده و یکیشون هم یوحنای معروف به مرقس بوده. That's right. And they set off to Cyprus, and that's in Acts chapter 13. و داریم میبینیم که رفتنشون به قبرس، دارن میرن که یعنی خودشون میخوان آماده بکنن و برن به قبرس. و این هم تو اعمال رسولان باب 13. And they cross the sea and they go to Cyprus, and after a while they reach Paphos, which is the biggest town, or was the biggest town in Cyprus. خب داریم میبینیم که اینا خودشون آماده میکنن به قبرس میرن و میرن به بزرگترین شهر قبرس که اونجا بوده و کارشون انجام میدن و باز دوباره بعدش برمیگردن. And there they get to talk to the governor. بعدش با یکی از فرماندارای اونجا صحبت میکنن. And this is a man called Sergius Paulus. شخصی که اینجا دارن در موردش صحبت میکنن اسمش سرگیوس پولس بوده. اون مثل پولس رسول پولس تو اسمش بوده ولی مشابه نیستن. And in verse 12, Acts chapter 13, verse 12, we find that the governor is converted. و اگر بریم به اعمال رسولان باب 13 آیه 12 متوجه میشیم که اینجا همون فرماندار هم یه سری تعالیمی بهش داده شده. چون والی این واقعه را دید ایمان آورد، زیرا از تعلیمی که درباره خداوند میدادن در شگفت شده بود. And Paul changes his name here. و اینجا زمانی بود که پولس اسمش عوض میشه. So the first few words of verse 9, Saul, who was also called Paul. میگه اگه بیایم چند تا آیه قبلتر داریم میبینیم که بهش سولوس میگفتن. همین پولس قبلا اسمش سولوس بوده، بهش میگفتن شاول یا سولوس. And from now on, Saul is known as Paul. و بعداً اسمش عوض میشه، دیگه بهش نمیگن پولس، دیگه بهش نمیگن شاول، دیگه الان بهش میگن پولس. So if we could read verses 13
and 13 and 14, please. Same chapter. Same chapter, yes. همون باب 13 آیه 13 و 14 میخونم. آنگاه پولس و همراهانش از راه دریا از پافوس و پرجه پامفیلیه رفتند، اما در آنجا یوحنا از ایشان جدا شد و به اورشلیم بازگشت. So the three of them set off to go and proclaim the gospel in places where they're almost all Gentiles. میگه اینا ستاشون تصمیم گرفتن، یعنی پولس، یوحنای معروف به مرقس و یکی دیگه شون هم که برنابا بود، میخواستن برن یه جایی بشارت بدن، به غیر یهودی‌ها بشارت بدن. And Mark gives up and goes back to Jerusalem. و اینجا یوحنای معروف مرقس نظرش عوض میکنه و ولشون میکنه و برمیگرده به اورشلیم. And there he tells everyone what Paul is doing. و بعدش به همه میگه که پولس داره چی کار میکنه، یعنی پولس اونجا که هست داره چی کار میکنه. And at the same time, Paul and Barnabas go on to Antioch. و تو همین زمان که یوحنای معروف مرقس رفته به اورشلیم، پولس و برنابا میرن به انطاکیه. So there are two different places called Antioch. بعد جالب اینم بدونی که 2 مکان هست بهش میگن انطاکیه، اینا رو با هم قاطی نکنید. Anyway, in Antioch, Paul again proclaims the gospel in the synagogue. بعدش داره میبینیم که پولس رفته به انطاکیه، یعنی رسید به انطاکیه و رفته تو حالا مثلا جایی که همه جمع میشن، یعنی جایی که سران مذهبی جمع میشن و اونجا داره بشارت انجیل میده. But many of the people don't want to listen. بعد خیلی ها بودن که تو همین جمع نمیخواستن گوش بدن، بهش میگفت اصلا وای نستو اینجا برو. And we read what happens in verses 44 to 46. حالا اگر از آیه 44 تا 46 بخونیم متوجه میشیم که چه اتفاقی افتاده. شبات بعد same chapter. The same chapter, yes. Thanks. شبات بعد به تقریب تمامی مردم شهر گرد آمدند تا کلام خداوند را بشنوند. اما یهودیان چون ازدحام مردم را دیدند از حسد پر شدند و با بی‌حرمتی به مخالفت با سخنان پولس برخاستند. آنگاه پولس و برنابا دلیرانه گفتند لازم بود کلام خدا پیش از همه برای شما بیان شود، اما چون آن را رد کردید و خود را شایسته حیات جاودان ندانستید، پس اکنون رو به سوی غیر یهودیان می نهید. So Paul manages to start a church which has people in it who were never Jews. خب داریم میبینیم که پولس اینجا دیگه با اینا به مشکل برمیخوره و میگه که من میرم و کلیسایی رو تأسیس میکنم، کلیسایی را میندازم که یهودی نیستن، یعنی غیر یهودی هستن. But things become more and more difficult for him in the city, and in the end he has to leave with Barnabas. ولی در هر صورت اونجا داریم میبینیم که یه سری اتفاقا باز براشون میفته، باز دوباره اونجا نمیتونن وایسن و شهر ترک میکنن. And they go first to Iconium, then to Lystra, and in Lystra they actually throw stones at him and leave him for dead. Not dead, but he looks like it. خب داریم میبینیم که اینجا میرن به لستره، ولی تو لستره مثلا میخواد سنگسارشون میکنن، تو لستره سنگسارشون میکنن ولی نمیمیرن. And in the end he goes on to one more town, he goes to Derby. بعدش داریم میبینیم که به دربه میرن. But he's founded 2 more churches, one in Iconium and one in Lystra. Say that again, bro. He has started 2 more churches, one in each of the 2 towns he visited on the way. Okay. ولی 2 کلیسای دیگر هم تو راهش ملاقات میکنه. یعنی زمانی که داشتن میرفتن به دربه 2 کلیسای دیگر هم تو راه میبینن. And then he founds yet another church in Derby where he is with Barnabas now. و بعدش یک کلیسای دیگر رو پیدا میکنه که تو دربن و اینجا بارناباس هم بود دیگه.
Sister Rebecca, Hello, excuse Ryan. me. Yeah, we have to finish the meeting because our time is over, and then another people is waiting for the Skype room as well. Okay. Okay. Unfortunately, Okay. So what Rahim, happened? Yeah. I know you have to go now, but perhaps we can text and you can let me know if you can have the Skype room in the week as well, and we'll connect in the week. Okay. If that's Thank you possible. very much. Okay. Maybe in the next day or after 2 days, 3 days. Yeah. We're gonna see again. Yeah. You let me know what's possible, and all of our love to all of you. God bless you all. Take care. God bless you all. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Sorry, John. Okay. Anyway, then after that, they go back and visit all these places where they had been persecuted and even stoned. بعداً باز دوباره برمیگردن به تمام مکانهایی که مثلا رفته بودن بشارت داده بودن و آزار و اذیتشون داده بودن. دوباره برمیگردن به همونجا، باز دوباره بشارت کلام خدا رو میدن. And finally, they return to Antioch down here. و در نهایت هم دوباره برمیگردن به انطاکیه. And Paul has started 4 new churches in Turkey. و پولس 4 تا کلیسای جدید تو ترکیه مثلا راه اندازی میکنه، رشد میده، تأسیس میکنه. But while he's away, there's trouble. ولی زمانی که حال داشته این کارا رو انجام میداده، باز وارد تو مشکلاتی هم میفته. Mark had gone back to Jerusalem and he told everyone what was happening, and they had sent, or people had gone from Jerusalem to Antioch. چون که یوحنای معروف مرقس رفته بوده به اورشلیم و داشته میگفته که اینا چی کار میکنن، به خاطر همین مردم اونجا رو ترک میکنن و به انطاکیه میرن. And they were saying, this is wrong. If you want to be a Christian, then you must become a Jew first. They say to Paul. They've been telling the people in Antioch. Okay. و همین اشخاصی که از اورشلیم رفته بودن به انطاکیه رفتن به غیر یهودی‌ها گفتن که این کار شما اشتباه هست. شما باید اول بیاین یهودی بشین، بعد از که یهودی بشین بعداً برید مسیحی بشین. So Paul has to do something about this. بعد اینجا پولس بلند میشه و حرفی در مورد همین جریان بهشون میزنه. The first thing he does is he writes a letter to the churches he's just started in Galatia. اولین کاری که پولس میکنه توی جریان یه نامه می‌نویسه به کلیسایی که تو غلاطیه بوده. And that's Galatia, and that we have in our New Testament. و این نامه‌ای که پولس نوشت به غلاطیه همون نامه‌ای هست که الان ما کتاب مقدس یا همون عهد جدید داریمش که بهش میگن غلاطیه. So Paul and Barnabas go to Jerusalem, and there's a big meeting with all the apostles. بعدش داره می‌بینیم که پولس و برنابا برمیگردن به اورشلیم و می‌بینن که یه شورایی هست، یعنی تمام رسولان و کسایی که بودن جمع شدن خوان با هم دیگه صحبت کنن. And the apostles say, Paul is right, you do not need to become a Jew before you can become a Christian. رسولای دیگه حرف پولس رو تایید میکنن و میگن که پولس راست میگه، شما نمیخواد اول یهودی بشین بعداً به مسیحی بشین، دیگه مستقیم برین مسیحی بشین. And James writes 2 letters. James, the brother of Jesus, is the chief apostle, writes 2 letters. و اینجا یعقوب برادر عیسی مسیح داره میگه که یکی از رسولان بزرگ بوده، دو تا نامه مینویسه. And one is the letter of Jacob that we have in the Bible, in the New Testament. یکیشون همون نامه یعقوب هست که تو عهد جدید هستش یا همون کتاب مقدس. And the other one is recorded for us in the Acts of the Apostles. دومیش هم یا یکی دیگه‌ش هم تو اعمال رسولان هست. حرفای یعقوب تو اعمال رسولان هست. And Paul and Barnabas take the letters back with them to Antioch. و اینجا پولس و برنابا نامه‌ها رو میگیرن و با خودشون میبرن به انطاکیه، برمیگردن به انطاکیه. And that seems to solve the problem. The problem goes away.
و اینجا با همین نامه‌ها که اینا آوردن دیگه مشکل رو برطرف میکنن و دیگه مشکلی نیست. So Paul and Barnabas decide to set off again. Set off. They want to leave. They want to go, yes, they want to go out and preach the gospel again. و اینجا باز داریم می‌بینیم که پولس و برنابا دوباره تصمیم میگیرن که برن و به جاهای دیگه بشارت کلام خدا رو بدن. Barnabas wants to take Mark with him and go to Cyprus. اینجا برنابا میاد و میگه که من میخوام یوحنای معروف مرقس هم با خودم بیارم. But Paul remembers the trouble they had last time because Mark had gone back to Jerusalem and so he doesn't want to go. بعد اینجا پولس میاد با برنابا مخالفت میکنه، میگه یوحنای معروف مرقس با خودت نیار چون که این سری قبل ما رو تنها گذاشت و ول کرد رفت اورشلیم. So Barnabas goes to Cyprus and Paul goes back to Galatia. و اینجا داریم میبینیم که برنابا یوحنای معروف به خودش مرقس میگیره و به قبرس میره. از او برم پولس where did Paul go? He goes to Galatia there. بعد اینجا پولس هم میرتش به غلاطیه، با سیلاس میره به غلاطیه. And it seems that's where they spent the winter that year. و احتمالاً پولس و سیلاس زمستون رو تا هم غلاطیه گذروندن. And then from there Paul sets off. He can't go into Asia and he can't go north and he ends up in Troas. میگه اینجا زمانی که پولس اینجا بوده به خاطر حالا شرایطی که بوده نمیتونسته به هیچ جای دیگه بره، یعنی نمیتونست به سمت دیگه بره، به خاطر همین میره به ترواس. And Mark and Barnabas disappear from the story. We don't know what happened to them. و اینجا دیگه خبری از مرقس یا همون برنابا نیست چون نوشته نشده. Mark arrives much later, right at the end of the New Testament, and where he's obviously friendly again with Paul and he is working with the Apostle Peter. میگه بعدها داریم میبینیم که همین باز داره مرقس پیداش میشه، یوحنای معروف مرقس پیداش میشه و پولس میبینه ولی داشته با پتروس کار میکرده. But if we go to Acts chapter 16, we see what happens to Paul in Troas. حالا اگر بریم به اعمال رسولان باب 16 داریم میبینیم که چه اتفاق برای پولس تو ترواس افتاده. So Acts chapter 16 and verses 8 to 8 and 9. اعمال رسولان باب 16 آیه 8 و 9. از این رو از میسیه گذشتند و به ترواس رفتند. شب هنگام پولس در رویا دید که مردی مقدونی در برابرش ایستاده به او التماس می‌کند که به مقدونیه بیا و ما را مدد کن. So they've seen a vision of a man from this part of the world, from Macedonia. خب اینجا داریم می‌بینیم که پولس شب بوده و خوابم بوده، بعد تو خواب یه رویایی می‌بینه. تو خواب یه مرد مقدونی رو می‌بینه که داره بهش میگه بیا. And Paul goes over to Macedonia if we read verse 10. حالا اگر آیه 10 بخونیم می‌بینیم که پولس میره به سمت مقدونیه، یعنی عازم مقدونیه میشه. چون این رویا را دید بیدرنگ عازم مقدونیه شدیم، زیرا اطمینان یافتیم که خدا ما را فرا خوانده است تا به ایشان بشارت دهیم. Right. So notice that it says we tried to go into Macedonia because we were going to preach the gospel. خب حالا نکته‌ای که اینجا وجود داره تو همین آیه ایه که میگه ما داریم میریم مقدونیه برای اینکه میخوایم بریم کلام خدا رو بشارت بدیم، انجیل بشارت بدیم. So Luke now is with the apostle Paul. اینجا تو این زمان لوقا هم با پولس بود. And they cross over and go to Philippi. و بعدش از همونجا میگذرن دیگه راهی فیلیپی میشن، آخرش میرن به فیلیپی. And Paul starts churches in Philippi,
in Thessaloniki, in Berea, in Athens, and in the end he goes to Corinth. میگه موضوع فقط به فیلیپی ختم نمیشه. خود پولس کلیساهایی رو تأسیس میکنه، مثلا مثل فیلیپی، تسالونیکی، بیریه، آتن. آخرش هم برمیگرده به قرنتوس. And wherever he goes, trouble goes with him. میگه هر جا که پولس میرفته مشکلات هم پای سرش بوده، یعنی میرفته دردسر هم پای سرش داشته میرفته. Anyway, he spends a year and a half in Corinth. بعدش داریم میبینیم که پولس 1.5 سال تو قرنتوس سپری میکنه، یعنی زندگی میکنه اونجا. During that time, he writes 2 letters to Thessaloniki. و تو همین زمان بوده که پولس رسول 2 نامه رو مینویسه به تسالونیکی. So those are the 2 Thessalonian letters we have in the New Testament. و همون 2 نامه رو ما داریمش تو کتاب مقدس. 2 نامه رو بهش میگن اول و دوم تسالونیکیان. He then spends a little bit longer and he's accused of breaking the law by the Jews in Corinth. بعدش داریم میبینیم که یه سری بازار مشکلاتی میفته، مثلا شکستن قوانین همون قرنتوس وسیله یهودیان، قانون شکنی میکنن. And they take him before the governor. بعدش اینا میان پولس رسول متهم میکنن، میگن که تو مثلا یه سری کارهای انجام دادی و پولس رسول متهم میکنن و میبرنش پیش حکمران او شهر. So if we go to Acts chapter 18 and read verses 12 to 16. حالا اگر بریم به اعمال رسولان باب 18 از آیه 12 تا 16. 18, 12 to 16. That's right, yes, thanks. اما هنگامی که گالیب والی اخاییه بود، یهودیان همدادستان شده بر سر پولس تاختند و او را به محکمه کشاندند. گفتند این شخص مردم را وامی دارد خدا را به شیوه خلاف شریعت عبادت کنند. چون پولس خواست سخن بگوید، گالیب به یهودیان گفت اگر جرم یا جنایتی در میان بود میبایست شکایت شما را بشنوم، اما چون مسئله بر سر کلمات و نامها و شریعت خودتان است، پس خود به آن رسیدگی کنید. من نمیخواهم درباره چنین اموری داوری کنم. پس آنها را از مقابل مسند داوری راند. تمام. So we know where that happened. There's a picture of it. خب داریم میگه ما یه تصویری از همین داستان داریم که کجا اتفاق افتاده، یعنی مکانش دارن. So the governor will be up on this sort of stage, this platform here. خب داریم میبینیم که اگه حکمران اونجا میبوده، حکمران اونجا وای میساده، یعنی تو رو سکو که داره با فلش میزنه حکمران اونجا بوده وای میساده خودش. And the apostle Paul will be down here. و رسولان همون پولس رسول و بقیه هم پایین بودن. And it's remarkable that you can actually look at the bottom at least of the building where Paul was almost put on trial before the governor. پس داریم میبینیم که مثلا این تصویری که شما الان داریم میبینید یه تصویری هست از اون زمانی که پولس رسول در مقابل مسند داوری گالیو بوده و یهودیان آورده بودن که داوریش بکنن، ولی گفتن که ولش کنیم بره. این تصویرشه، این چیز خوبی میشه، تاریخیه. Anyway, finally Paul leaves Corinth and he goes to Ephesus. بعدش داریم میبینیم که پولس اونجا رو ترک میکنه و به افسوس میره. And there he finds that some of the people in Ephesus have heard about the gospel, but they've only heard as far as John the Baptist. بعد زمانی که پولس میرسه به افسوس میبینه که یه سری افرادی هستن که کلام خدا یا همون انجیل شنیدن، ولی تا اونجایی که یحیای تعمید دهنده گفته بود، یعنی فقط کلام یحیی رو شنیده بودن. But Paul leaves some of his friends in Ephesus and he goes back
to Caesarea, probably to Jerusalem, and then back to Antioch again. بعدش پولس اینجا میاد میگه یه سری از رفیقاش اینجا میذاره که به اینا آموزش بدن، بعدش میره به قیصریه و در نهایت هم انطاکیه. Anyway, the next year he goes back to Ephesus, going back through the different towns in Galatia where he'd been before. میگه بعدش میره به افسوس، یعنی از راههای مختلفی عبور میکنه، هم غلاطی هم بودن و میرتش. And in Ephesus he spends a long time. He spends 2.5 years in Ephesus. و پولس رسول 2 سال و نیم، هولوش 2 سال و نیم تو افسوس سپری میکنه، زمان زیادیه. And then he decides he's going to go back and visit the different churches he'd founded in Greece. بعدش پولس تصمیم میگیره که برگرده بره او کلیساهایی رو که تو یونان حالا پیدا کرده بوده رو بره باز دوباره بهشون سر بزنه. And he sends out Timothy and Erastus. اینجا داریم میبینیم که پولس رسول تیموتائوس و اراستوس میفرسته و میگه بریم اونجا. And he writes 1 Corinthians. و اینجا بود که نامه اول قرنتیان می نویسه. Better say that while Paul is in Ephesus, all these extra churches start up. میگه زمانی که پولس خودش تو افسوس بود، یک کلیسای دیگه هم راه اندازی شد. We don't know whether Paul made little journeys from Ephesus or whether people that he'd talked to in Ephesus went out to these other towns. میگه ما نمیدونیم که اینا چجوری با هم دیگه ملاقات میکردن. پولس میرفته اونجا باهاشون حرف میزده یا اینا میومدن با پولس حرف میزدن یا تو شهرهای مختلف با هم دیگه ملاقات میکنن. درست مشخص نیست. But before he leaves, Paul writes 1 Corinthians, and then there's a great big riot. میگه حالا قبل از اینکه پولس بخواد ترک بکنه اونجا نامه اول قرنتیان مینویسه، بعدش یه شورش بزرگی میشه. Because there's so many Christians in Ephesus now that the people who make statues of the Greek gods can't sell their statues anymore. چون که تو خود افسوس مردم باز دوباره شروع به کارهایی که نباید بکنن میکرده بودن و مجسمه‌هایی مثلا از خدایان دروغین ساخته بودن، بت ساخته بودن و داشتن اونا رو پرستش میکردن و اینجا یه شورشی میشه. Well, Paul very definitely has to leave, and he goes before Pentecost. و اینجا پولس رسول دیگه واقعا نیاز داشته که اونجا رو ترک کنه و بره و قبل از پنتیکاست هم دیگه به مقصد میرسه. And he travels on to Troas and then off into Macedonia. And in fact, I missed it out, but he visits what's now Albania. Okay. And then finally he comes to Corinth. میگه از همون اولش که میبینیم پولس رسول اول تو افسوس بوده، بعدش میره به ترواس، از اونجا میره به آلبانی and in the end he goes where bro? Corinth. بعدش هم میره به قرنتوس، آخرش هم میره به قرنتوس. And on the way he writes another letter, the second letter to Corinth. و زمانی که تو همین راه بوده باز دوباره یه نامه دیگر مینویسه به قرنتیان، که همون قرنتوس. And while he's in Corinth, he writes Romans, which goes on to the Christians in Rome. بعدش زمانی که میرسه به قرنتوس یه نامه مینویسه به روم برای رومیایی که حالا تو روم بودن. And again, interesting passage if you look in Romans chapter 16 and verse 23. حالا اگر بریم به رومیان باب 16 یه آیه قشنگی رو می‌بینیم. Verse 23. 23, yes. Chapter 16 verse 23. That's right, Romian. اوکی. گایوس که مهمان نوازی او شامل حال من و تمامی اعضای کلیسا این جانب شده است برای شما سلام میفرستد. اراستوس که خزانه‌دار شهر است و برادر ما کوارتوس برای شما سلام دارند.
And if you go to Corinth, you can still see this. و حالا اگر تو همین دوران تو همین زمان بریم به قرنتوس این چیز تاریخی رو میبینین. سنگ هم هست. Is that a stone, bro? It's a stone. It's part of a pavement. Would have been a big sort of stones that were covering the ground in a square or something like that. میگه یه سنگی اونجا هست که حالا تبدیل شده به یه چیز تاریخی ولی مال همون دوران هست. And there's Erastus's name, Erastus. و اسم اراستوس هم اونجا نوشته شده رو همین سنگ. And it says, for having been elected as a city official, paid for this with his own money. و Erastus, you mean Erastus paid money? He had paid for this pavement to be laid down. Okay. On that, I don't know this story, bro. Can you give me more details? Right. The stone says that this pavement that this stone is part of has been laid down by Erastus with his own money. He's paid for this pavement to be put up in the street. Of course, helps him to get elected again next time. Okay. و اینجا داریم میبینیم که اراستوس میاد و یه پولی رو پرداخت میکنه که اسمش تو همین شهر تو خیابونای این شهر اینجوری حک بکنن و اینجا تبدیل میشه به یه مکانی که اینا همدیگر رو باز دوباره ملاقات کنن، یعنی میتونن همدیگر راحت پیدا کنن. So probably that was laid before Erastus went on his trip with the Apostle Paul. این جریان احتمالاً قبل از اینکه اراستوس با پولس یه سری کارا انجام بده اتفاق افتاده. But it's interesting that in the letter to Romans we know there's someone called Erastus who is a city official in Corinth, and there you've got an inscription laid by that same man. و حالا نکته قابل توجهی که اینجا وجود داره اینه که اونجا در مورد اراستوس حرف زده بود، ولی بعدش وقتی برگردیم به رومیان میبینیم که یه شخص دیگه هم هست که اسمش اراستوس هست و میگه که خزانه دار شهره، یعنی اراستوس خودش اونجا خزانه دار شهر بوده که اسمش هم اونجا حک شده بوده. Anyway, that's really the end of Paul's journeys. He goes back to Philippi. و اینجا بود که دیگه سفر پولس رسول تمام میشه و بعدش برمیگرده به فیلیپی. And he is stuck in Philippi. The winter comes in and he has to spend the winter in the town of Philippi. و تو همون فیلیپی دیگه گیر میکنه چون که دیگه زمستون بوده و تو همون شهر فیلیپی زمستون سپری میکنه. So there he is. He's with Luke in Philippi, and all his friends are waiting for him in Troas. بعد اینجا تو فیلیپی با لوقا بوده، بقیه رفیقاشون هم یا همون یارانشون هم تو تراس بودن. And the next year he sets off as soon as he can sail, and he meets his friends in Troas. میگه سال بعد شروع میکنه به سفر باز دوباره و میره رفیقاش تو تراس میبینه، یارا دیگه تو تراس میبینه. And then they sail down the coast to Miletus. Say that again, bro. They sail in a boat down to a city called Miletus. I don't know the name of that city. Can you give me a verse, bro? Or yes. okay. Malt. Actually, Okay. I know that. Don't worry. Yeah. بعدش اینجا شروع میکنن. They sail a ship to Miletus. Miletus. He goes by ship to Miletus. و اونا اینجا دیگه با کشتی شروع میکنن و به مالت میرن. And there you get he gives a speech to the people from Ephesus. Say that again, bro. Sorry. He fetches the people in the important people from the church in Ephesus. They go to Miletus and he talks to them all. و حالا یه سری افرادی هم بودن، افراد مهمی در کلیسای افسوس بودن که اینا رو هم با خودش میگیره و میرن. اینا همشون با هم میرن. And he gives them a great warning
that things are likely to go wrong in Ephesus. و بهشون یه سری هشدارهایی میده و بهشون میگه که یه اتفاقایی که داره تو افسوس میفته اتفاقای درستی نیستن، واقعا اشتباه. And then finally he sails all the way to Caesarea and walks up to Jerusalem. و بعدش هم داریم میبینیم که میره به قیصریه و راهی میشه و میاد به سمت اورشلیم. And if we read the last little couple of verses, it's Acts chapter 21, verses 17 and 18. اعمال رسولان باب 21 آیه 17 و 18. کسی دوست داره بخونتش؟ باب 21 آیه 17 و 18. چون به اورشلیم رسیدیم برادران به گرمی پذیرایمان شدند. روز بعد با پولس به دیدار یعقوب رفتیم. مشایخ همگی حضور داشتند. So Paul has met James, the brother of Jesus, in Jerusalem. خب اینجا داریم میبینیم که پولس رسول برادر عیسی مسیح که اسمش هم یعقوب بوده رو ملاقات میکنه. And notice again that it says we went, so Luke was with Paul when he goes to visit James in Jerusalem. حالا نکته که اینجا وجود داره اینه که تو نوشته ما رفتیم، یعنی لوقا هم با پولس بوده و یعقوب دیده بودن. And really that's where I'm going to finish. Paul is arrested in Jerusalem, and he then goes to Caesarea and on to Rome, but that's for the next study. خب دیگه درس امروز دیگه آخراش هست. برای هفته بعد در مورد این که پولس دستگیر میشه و به قیصریه آخرش هم به روم میره صحبت میکنیم. So that's a picture of Corinth again. یه هم بازای یه تصویر دیگه هم از شهر قرنتوسه. We know that Paul must have stayed somewhere around that area. احتمالاً پولس هم یه قسمت از همون جاها وایساده بوده که داره بهتون نشون میده با علامت. Anyway, let's summarize what we found. He starts off by persecuting the church. خب حالا درس خلاصه میکنیم. در همون ابتدا، همون اول ماجرا میبینیم که پولس کلیساها رو آزار میرسونده، شکنجه میداده. But then he meets Jesus on the road to Damascus, and from then on he proclaims the gospel. ولی بعدش تو راه دمشق عیسی مسیح بعد از رستاخیزش زنده میبینه و از اونجا به بعد تصمیم میگیره که بشارت انجیل و کلام خدا رو بده. And he makes journeys throughout Turkey and Greece, and he starts off a large number of churches. بعدش داریم میبینیم که بشارتش از ترکیه و یونان شروع میکنه و کلیساهای بزرگی رو به وجود میاره. And during those journeys, he wrote quite a lot of letters to people in the churches that he himself had started up. و تو همین دوران که ای داشته این سفرها رو انجام میداده، نامه‌های زیادی رو به کلیساهایی که حالا رفته بوده یا حالا شروع کرده بوده به ساختشون مینویسه. Right, so let's finish there.